همه خیانت‌ها از این نقطه شروع میشن. خیانت همیشه به معنی ورود شخص سوم به رابطتون نیست. اگه کاری رو انجام میدید که اگه همسرتون کنارتون بود یا متوجهش میشد اون رو انجام نمیدادید، احتمالاً مرتکب خرد خیانت شدید. وقتی صحبت از خیانت توی رابطه میشه، همه افراد به این فکر میکنن که یکی از طرفین با فرد دیگه آشنا شده و با شخص سومی توی ارتباطه. اما گاهی اوقات افراد بنا به هر دلیلی دو ارزش اصلی رابطه یعنی صداقت و تعهد رو زیر پا میذارن و خودشون رو به این بهانه که با شخص سومی نبودن تبرئه میکنن. چنین کارهای خرد خیانتن و توی این ویدیو قرار راجع به این رفتارها شروع و سرمنشأ خیانت هستند صحبت بکنیم. خرد خیانت‌ها چه چیزهایی هستند؟ خرد خیانت یعنی رفتارهای پنهانی و فریبکارانه‌ای که یک یا هر دو طرف توی رابطه انجام میدن. گاهی این رفتارها اینقدر ساده و پیش پا افتاده به نظر میرسن که خود فرد هم متوجه نمیشه داره به شریک عاطفیش خیانت میکنه. اما همین کارهای کوچیک هم به نوعی هنجار شکنی هستن و احتمال داره به مرور زمان اعتمادی رو که بین شما و همسرتون وجود داره رو از بین ببره. خرد خیانت‌ها همیشه منجر به ایجاد رابطه با شخص سومی نمیشن، اما در هر حال مشکلاتی رو توی رابطه شما با شریک عاطفیتون به وجود میاره و حتی ممکنه در مواردی منجر به خیانت بشن. تفاوت خرد خیانت با خیانت عاطفی چیه؟ افراد مختلف تعریف‌های گوناگونی از خیانت دارن. در کل میشه گفت رفتارهایی که به شریک عاطفیتون احساس خیانت دیدن میده یا رفتارهایی که از اون پنهان میکنید همون کارهایی هستند که اونها رو انواع خیانت میدونیم. خرد خیانت و خیانت عاطفی تفاوت‌هایی با همدیگه دارن. خرد خیانت لزوماً به معنی شروع رابطه جدید نیست و توی اون ارتباط فیزیکی یا جنسی با شخص سوم وجود نداره. اما توی خیانت عاطفی یکی از طرفه با فرد دیگه‌ای قرار میذاره، با اون ارتباط برقرار میکنه و حتی ممکنه رابطه جنسی هم داشته باشن. خیانت عاطفی معمولاً ساده تر از خرد خیانت تشخیص داده میشه و حتی گاهی اوقات فرد خائن خودش به اشتباهش اعتراف میکنه. اما توی خرد خیانت ها شاید حتی خود فرد هم ندونه که داره اشتباهی مرتکب میشه. گاهی اوقات وقتی فردی از رابطه عاطفی با شریک خودش سرد میشه به سراغ خرد خیانت ها میره. اون با کسی رابطه جنسی برقرار نمیکنه و در ظاهر به همسرش متعهد میمونه، اما ممکنه با فرد دیگه‌ای صمیمی بشه، درباره جزئیات زندگیش باهاش صحبت بکنه و حتی از نظر احساسی به دیگری وابسته بشه. صحبت‌های اولیه در چنین روابطی خرد خیانت هستند و ممکنه در آینده به خیانت عاطفی یا جنسی منتهی بشن. در اینجا تعدادی مثال از خرد خیانت رو براتون عنوان می‌کنیم. اگه نمیدونید رفتارهایی که انجام میدید خرد خیانت هستند یا نه، فقط کافیه 3 سوال ساده از خودتون بپرسید. سوال اول این که آیا من این رفتارها رو دارم از همسر خودم پنهان میکنم؟ سوال دوم اینه که اگه همسرم متوجه بشه من چنین کارهایی رو دارم انجام میدم، آیا رابطمون آسیب میبینه؟ سوال سوم اینه که اگه همسرم چنین رفتارهایی انجام میداد من چه احساسی پیدا میکردم؟ پاسخ شما به این سوالات موضع شما رو کامل مشخص میکنه، اما این انتخاب شماست که بپذیرید رفتارتون خرد خیانته یا بهانه بیارید و به کارهاتون ادامه بدید. برای درک بهتر این موضوع چند مثال میگیم که بهتر اونها رو بشنوید. چنین رفتارهایی خرد خیانت محسوب میشن. ارسال پیام‌هایی با لحن عاطفی به شخصی غیر از شریک عاطفی خودتون خرد خیانت محسوب میشن. دنبال کردن صفحه شرکای عاطفی سابق و تعامل با اونها خرد خیانت محسوب میشن. گشتن دنبال افرادی که بهتر از شریک عاطفی الانتون هستن خرد خیانت محسوب میشن، چون به محض پیدا کردن چنین فردی از رابطه الانتون خارج میشید و وارد رابطه جدید میشید.
دادن شماره تلفن به فردی که میدونید از شما خوشش اومده خرد خیانت محسوب میشه. صحبت کردن از تمام جنبه‌های زندگی خصوصی خودتون برای فرد دیگه‌ای خرد خیانت محسوب میشه. تلاش بیش از حد برای جذاب به نظر رسیدن در نگاه افراد دیگه یا حتی جلب توجه شخص خاصی به جز شریک عاطفیتون خرد خیانت محسوب میشه. ادامه ارتباط با کسی که به صراحت اعلام کرده از شما خوشش میاد خرد خیانت محسوب میشه. صمیمیت بیش از اندازه با دوستانی از جنس مخالف خرد خیانت محسوب میشه. حضور در جمع‌های خاص بدون اطلاع شریک عاطفیتون خرد خیانت محسوب میشه. با دونستن همه اینها الان وقتشه که بریم سراغ نشانه‌های خرد خیانت در افراد. همونطور که گفتیم تشخیص خرد خیانت ساده نیست. این رفتارها در ساده ترین بخش‌های زندگی روزمره‌مون بروز میکنن، مثل شبکه‌های اجتماعی یا توی محیط کار. توی ادامه این ویدیو 4 نشونه خرد خیانت رو با هم دیگه بررسی میکنیم تا تشخیص بدید که شریک عاطفیتون مرتکب خیانت‌های کوچیک و خرد خیانت‌ها میشه یا نه. 1. پنهانکاری. هر نوع خیانتی معمولا با پنهانکاری، دروغ و فریب همراهه. البته پنهانکاری رو نباید با حفظ حریم خصوصی توی زندگی مشترک اشتباه بگیرید. افرادی که پنهانکاری میکنن معمولا چنین کارهایی انجام میدن: دروغگویی یا پنهانکاری فعالیت توی شبکه‌های اجتماعی، مثلا استفاده از قابلیت پنهان کردن استوری توی اینستاگرام، حذف یا رمزگذاری پیام‌ها، کم کردن صدا هنگام مکالمه تلفنی یا رفتن به اتاق‌های دیگه برای مکالمه، خاموش کردن ناگهانی صفحه موبایل هنگامی که متوجه ورود دیگران توی اون محیط میشن. 2. حواس پرتی. افرادی که مشغول خرد خیانت هستن معمولا حواسشون همیشه جای دیگه است. اونها به شریک عاطفیشون بی‌توجهی میکنن و آشفته به نظر میرسن. البته توجه داشته باشید که ذهن همه ما هر از گاهی با مشغله‌های بیشمار زندگی درگیر میشه و کمتر به اطرافیان توجه میکنیم. این مسئله از نشونه‌های خیانت نیست، اما اگه این حواس پرتی ها ادامه داشته باشه یعنی یه جای کار میلنگه که بهتره اون رو با دقت بررسی بکنید. افرادی که در حال خرد خیانت هستن معمولاً علاوه بر حواس پرتی نشونه‌های دیگه‌ای هم دارن که به اینها اشاره می‌کنیم. اغلب اوقات در حال نگاه کردن به موبایلشون یا تبلتشون یا لپتاپشون هستن. هنگام فعالیت‌های 2 نفره مثل شام 2 نفره توی رستوران حواسشون جای دیگه پرته. وقتی با اونها صمیمانه صحبت می‌کنید بی‌توجهن یا متوجه صحبت‌هاتون نمیشن. از نظر عاطفی و جنسی از شریکشون دور میشن. به شریک عاطفیشون بی‌توجهی میکنن و از رابطهشون غافل میشن. 3. شکستن حریم رابطه. وقتی وارد رابطه عاطفی میشید، خواه ناخواه محدودیت‌های ایجاد میشه که باید به اونها پایبند بمونید. مثلا اگه همسرتون دوست نداره توی شبکه‌های اجتماعی مدل‌های معروف رو دنبال بکنید، نباید این کار رو انجام بدید. تعیین این حد و مرزها بر عهده 2 طرفه و برای هر کسی هم متفاوته. وقتی خرد خیانت شروع میشه، کم کم شکستن حریم‌های رابطه برای فرد عادی میشه. مثلا فرد با اینکه میدونه همسرش از ارتباط اون با همسر سابقش ناراحت میشه ولی اهمیتی نمیده و با همسر سابقش همچنان صحبت میکنه. زیر پا گذاشتن این حد و مرزها ممکنه نشونه خرد خیانت ها باشن. 4. حالت تدافعی. وقتی مچ فرد خائن رو میگیرید با مکانیزم های دفاعی اون مواجه میشید و این مسئله توی خرد خیانت ها هم وجود داره. فرد خائن ممکنه کارش رو کم اهمیت جلوه بده یا حتی تقصیر رو گردن طرف مقابلش بندازه. مثلا به شریک عاطفیش میگه اگه تو به اندازه کافی به من توجه میکردی من به پارتنر سابقم پیام نمیدادم. اونها همچنین ممکنه با توضیح و تفسیر بیش از اندازه سعی در متقاعد کردن شما داشته باشن و بهانه‌هایی بیارن که منطقی به نظر برسه. آیا من در حال خرد خیانت هستم؟
همه افراد قصد خرد خیانت ندارن. گاهی رفتار اشتباهی که انجام میدن از نظر خودشون عادی به نظر میرسه و نمیدونن باید از اون پیشگیری بکنن. اگه هر کدوم از این فعالیت‌هایی که میگیم رو انجام میدید، شما پتانسیل خیانت کردن رو دارید و باید بیشتر از قبل مراقب رفتارها و رابطه عاطفیتون باشید. دوست دارید توی فضای مجازی با افرادی که به نظرتون جذاب هستن ارتباط برقرار کنید. توی فضای مجازی یا جمع‌های مختلف خودتون رو مجرد نشون میدید. بدون اطلاع شریک عاطفیتون با افراد دیگه ملاقات میکنید. پیام‌ها یا تماس‌هایی دارید که از شریک عاطفیتون پنهان می‌کنید. حتی ممکنه شماره فردی رو با نام دیگه‌ای توی گوشیتون ذخیره کرده باشید تا اون متوجه ارتباط شما با این فرد نشه. آیا به من خیانت شده؟ اگه غریزتون به شما میگه که به شما خیانت شده، به اون اعتماد کنید و کمی بیشتر به رفتارهای شریک عاطفیتون دقت کنید. تا زمانی که از این مسئله مطمئن نشدید یا نشانه‌های مختلف و زیادی ندیدید، درباره تردیدهاتون حرفی نزنید. اما اگه در این باره اطمینان پیدا کردید، ازش توضیح بخواید. اگه این نشانه‌ها رو توی رفتارش دیدید، به احتمال زیاد داره به شما خیانت میکنه. همسرتون یا پارتنرتون اخیراً زمان زیادی رو با فرد دیگه‌ای میگذرونه که شما اون رو نمیشناسید. قبلا نامی ازش نشنیده بودید و ارتباطی هم بین اون و همسرتون یا پارتنرتون وجود نداشته. همسرتون یا پارتنرتون به شما بی‌توجهی میکنه و از رابطتون غافله. همسرتون یا پارتنرتون توی محل کارش، شبکه‌های اجتماعی یا جمع دوستانش به شما اشاره‌ای نمی‌کنه. حتی هنگام حضور توی جمع‌ها حلقه ازدواج رو دستش نمی‌کنه. وقتی درباره رفتارهاش باهاش صحبت می‌کنید، حالت تدافعی می‌گیره. کارهاش رو کم اهمیت جلوه میده و به شما میگه که بیش از حد حساس شدید. دلیل این خرد خیانت‌ها چی هستن؟ این مسئله دلایل مختلفی داره. شاید براتون جالب باشه که بدونید حتی زوجهای خوشبختی که به همدیگه علاقه دارن هم گاهی مرتکب خرد خیانت‌ها میشن. خیانت دلایل مختلفی داره، اما معمولاً افرادی که از رابطه‌شون رضایت ندارن این کار رو انجام میدن. این نارضایتی‌ها ممکنه ناشی از عزت نفس کم، حد و مرزهای نامشخص توی رابطه یا کیفیت کم رابطه ایجاد بشه. چند تا نمونه از مهمترین دلایل بروز خیانت توی رابطه اینها هستن: بی‌تعهدی به رابطه، نگرش سهل‌انگارانه به خیانت، یعنی فرد تصور میکنه رفتارش خیانت محسوب نمیشه و به رابطه عاطفیش آسیبی نمیرسونه. حد و مرزهای تعریف نشده برای رابطه، دلزده شدن از رابطه و نیاز به تنوع، کمبود صمیمیت و عشق یا کمبود رابطه جنسی توی رابطه، بی‌توجهی یک یا هر دو طرف به رابطه. چطور به خرد خیانت‌ها واکنش نشون بدیم؟ افراد مختلف واکنش‌های متفاوتی به خرد خیانت نشون میدن. بعضی تصور میکنن این مسئله اونقدر جدی نیست و فقط از همسرشون میخوان به این رفتارهای اشتباه ادامه نده و اون هم این مسئله رو میپذیره. اما بعضی از افراد به این خاطر آسیب روانی میبینن. اینکه به خاطر خرد خیانت رابطه رو تمام کنید یا اون رو اصلاح کنید به خودتون بستگی داره. اما در ادامه توصیه‌هایی برای شما داریم که درباره واکنش درست به این مسئله است. نشون دادن واکنش شدید همیشه پشیمونی در پی داره. به خودتون فرصت کافی برای پردازش افکار و احساسات خودتون بدید و سپس درباره این مسئله با همسرتون صحبت کنید. پیش از اینکه به سراغش برید برنامه‌ریزی کنید که چی میخواید بهش بگید و قراره چه تصمیمی در این باره بگیرید. مطمئن بشید شریک عاطفیتون میدونه کاری که انجام داده خرد خیانت و باعث ناراحتی شما شده. اگه شریک عاطفیتون اشتباهش رو نمیپذیره یا تمایلی به بازسازی اعتماد از دست رفته نداره، درباره ادامه رابطه خودتون تجدید نظر کنید. کلام آخر این که تعهد توی رابطه وظیفه است، نه لطف. توی این ویدیو توضیحاتی درباره خرد خیانت دادیم و نشونه‌های اون رو با هم دیگه بررسی کردیم. اگه به دنبال رابطه سالم هستید، باید به حد و مرزهایی که با شریک عاطفیتون برای رابطه تعیین کردید متعهد بمونید. خرد خیانت شاید در دفعات اول مشکل ایجاد نکنه،
و شریک عاطفیتون متوجه اون هم نشه، اما به مرور زمان حتما به رابطتون آسیب میرسونه و اعتماد بین شما دو نفر رو از بین میبره. بازیابی اعتماد از دست رفته غیر ممکن نیست، اما به چند سال زمان و تلاش بسیار زیاد نیازمنده. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید.